سلام دوستای عزیزم، توی این آموزش دوخت این مدل کلاه آشپزی رو با هم یاد میگیریم. پس تا انتهای آموزش همراه من باشید. مدل اول رو توی پستای قبلی براتون گذاشتم که لینکش رو بالای صفحه میذارم. اگر دوست داشتید اون آموزش رو هم ببینید. توی این مدل جلوی کار نقاب کارمون پهن‌تر هستش و پشت کار هم به کمک کش جمع شده. از پارچه های نخی میتونید برای دوختش استفاده کنید و نیازی هم به آستر نداره. ممنون میشم که این پست آموزشی رو لایک کنید و نظر خودتون رو توی بخش کامنت برام بنویسید. برای دوخت این کلاه از انواع پارچه‌های نخی میتونید استفاده کنید. یک تکه پارچه به شکل دایره باید برش بزنید که قطر دایره‌تون بین 45 الی 55 میتونه باشه. هرچی اندازه این قطر بیشتر میشه پف و چین روی کلاهتون بیشتر هست. یک تکه پارچه برای نقاب جلو احتیاج داریم به اندازه 38 در 14 سانت. یک تکه پارچه هم برای قسمت کشخور پشت کلاه هست به اندازه 35 در 6 سانت و یک کش 20 سانتی هم با عرض 2 احتیاج دارین. برای نقاب جلوی کلاه اگر دوست داشته باشین که ایستایی بیشتری داشته باشه میتونید از لایه‌های کاغذی استفاده کنید و پشت پارچه‌تون بچسبونید. میتونید نصف اون قسمت پارچه‌تون رو فقط لایه بزنید یا اینکه همه پارچه رو، این دیگه به سلیقه خودتون هستش. به این شکل من لایه چسبم رو پشت پارچم قرار میدم. قبلا توی آموزش‌های قبلی تمام نکات طلایی چسبوندن درست لایه کاغذی رو به پارچه آموزش دادم که لینکش رو بالای صفحه میذارم. حتما اون آموزش ها رو ببینید. بعد از اینکه به این شکل الگو رو آماده کردیم، پارچه‌ای که برای نقاب جلوی کار بود و پشتش رو لای زده بودیم از وسط تا کردیم، اتو کردیم. یه تای دیگه بزنید به این شکل که توی فیلم می‌بینید. قسمت گوشه پایین 4 لای باز هستش، از قسمت بالا هم که به این شکل هستش و الگو رو روی این پارچه باید قرار بدین. دقت کنید که این لبه‌ای که قسمت بالا نشون میدم و گوشه کار باید بیفته گوشه 4 لای بسته پارچتون. از قسمت بالا 2 تا لبه پارچه بسته است، از قسمت سمت چپ هم چاله بسته هست و این گوشه که دارم نشون میدم چاله بازه و به همین شکل که میبینید کاغذ الگوتون رو روش سوزن بزنید و برش بزنید، دیگه جای دوخت هم احتیاجی نداره. به این شکل میبینید الگوی قسمت نقاب جلوی کار روی پارچتون برش میخوره. پارچه‌ای که برای کش قسمت پشت کار هست رو به این شکل تا بزنید، وسط‌هاش رو مشخص کنید. و کش رو دقیقاً مماس خط وسط کار قرارش بدین و با سوزن ثابت کنید. به این شکل پارچه رو تا بزنید، کش بین کار هستش و لبه کار رو نیم سانت دوخت بزنید. بعد از اینکه به این شکل 2 تا لبه کش رو به لبه پارچه دوخت زدین، بیاین و به این شکل توی فیلم میبینید کش رو بکشید بین 2 تا کار و لبه پایینی کار رو هم دوخت بزنید.
تو این مرحله پارچه‌ای که بینش کش رو دوختیم رو باید به لبه نقاب جلوی کار وصلش کنیم. وسط لبه نقاب رو که با خط اتو مشخص کردیم و میایم پارچه‌ای که کش وسطش هست رو مماس اون خط قرار میدیم و با سوزن ثابت میکنیم و به این شکل پارچه نقاب رو روی هم قرار میدیم. دوتا لبه رو با سوزن کار رو فیکس میکنیم و لبه کار رو یکسان دوخت میزنیم. از دو طرف باید این کار رو انجام بدیم. به این شکل دو تا لبه کار رو من دوخت زدم و میام اضافات دوختم رو به این شکل با قیچی برش میزنم. ببینید دوستان، نقاب دوره کار توی این مدل کلاه هم باز میتونه به سلیقه خودتون و با توجه به اندازه دور سرتون تغییر کنه، اندازش بزرگتر یا کوچیکتر بشه. بعد از اینکه کار رو به این شکل آماده کردین، کار رو به رو برگردونید. به این شکل که میبینید قسمتی که کش دوختیم بین دوخت پارچمون قرار گرفته و این نقاب دور کلاه ما میشه. حالا من خطای دوختم رو دقیقاً مقابل هم قرار میدم و وسط کار رو از لبه پایین باید علامت بزنید و مشخص کنید. میتونید چرت بزنید یا اینکه با کمک صابون خیاطی یا خودکارهای حرارتی این قسمت رو علامت بزنید و مشخص کنید. هم توی لبه جلوی کار هم توی قسمتی که کش دوختیم باید وسط های کار رو مشخص کنیم. حالا میایم این قسمت وسط جلو و پشت رو که مشخص کردیم روبروی هم قرار میدیم. کار رو به این شکل باز میکنیم و دو تا گوشه دیگه کار رو هم چرت میزنیم و علامت گذاری میکنیم. توی این مرحله میخوایم نقاب رو به پارچه دایره شکلمون دوخت بزنیم. اول بیاین دایره‌تون رو تا بزنید و به همین شکل که توی نقاب 4 تا علامت رو مشخص کردیم 4 تا قطر دایره رو هم علامت بزنید و چرت بزنید و مشخص کنید. حالا این 4 تا علامت ها رو باید روی همدیگه قرار بدیم و با سوزن ثابت کنیم. فقط نکته ای که هستش این قسمت نقاب جلوی کار رو میتونید از وسط کار به اندازه 2 سانتی متر به سمت طرفین علامت بزنید و دوخت این قسمت رو به شکل ساده انجام بدید و وقتی قسمت های دیگر رو علامت ها رو سر جای خودش قرار میدین بین کار یه فضایی توی پارچه دایره شکل اضافه میاد که باید به شکل چین یا به شکل پیلی جمعش کنید تا به اندازه لبه نقابتون بشه و اون قسمت ها رو به هم دوخت بزنید و اگر هم دوست ندارید میتونید دور تا دور لبه دایره‌تون رو فرقی نمیکنه کامل چین بدید. همون قسمت جلو رو هم میتونید پیلی بدین یا چین بدین، ولی یک مدل هم به این شکل هست که به اندازه 4 سانت وسط کار رو میتونید دوخت ساده انجام بدید. اینجا من قسمت وسط رو با سوزن ثابت کردم. دو تا کنار کار رو هم روی وسط کناری دایرم قرار دادم و مقدار اضافه پارچه‌ای که توی اون پارچه دایره شکلمون داریم رو به شکل پیلی به این شکل باید فرم بدید و پیلیاتون باید یک اندازه باشه و در یک جهت همه پیلی هاتون قرار بگیره و اضافه پارچه رو به این شکل فرم بدین تا به اندازه لبه نقابتون در بیاد.
تکه بعدی هم دقیقا به همین شکل، فقط دقت کنید که جهت پیلی ها توی این قسمت مخالف جهت دیگه هستش. به این شکل پیلی های منظم با یک اندازه توی این قسمت بدین تا لبه کارتون با لبه نقابتون یک اندازه بشه. به این شکل دوستان من دو طرف کار رو به این شکل پیلی زدم و لبه کار رو با لبه نقاب اندازه کردم. حالا قسمت پشت رو روی وسط کار دوباره قرار میدم، با سوزن ثابت میکنم و اون دوتا قسمت رو هم به همین شکل اضافات پارچه رو پیلی میدم و با لبه نقابم اندازه رو یکی میکنم و بعد دور تا دور کار رو به اندازه 1 سانتیمتر دوخت میزنم. به این شکل ببینید دور تا دور کار رو من پیلی هاش رو زدم. این قسمت جلو رو به اندازه 4 سانت پیلی ندادم، میخوام صاف دوخته بشه و ما بقیه کار رو کامل جمع کردم که میتونید کوک بزنید بعد دوختتون رو انجام بدید و لبه کار رو 1 سانتیمتر دوخت میزنم. ممنون میشم که پستای آموزشی ما رو لایک کنید و نظرات خودتون رو توی بخش کامنت برام بنویسید. به این شکل نقاب رو به کارمون وصل کردیم. برای پاکدوزی این قسمت میتونید لبه کار رو دور تا دور سردوز بزنید یا زیگزاگ بزنید و یا اینکه از نوار اوریب های آماده میتونید حتی استفاده کنید که در انتها هم میتونید لبه کار رو به سمت پایین یا به سمت داخل اتو بزنید و از روی کار این لبه کار رو دوخت بزنید. به این شکل من درز دوختم رو سردوز زدم و لبه کار رو به سمت داخل میدم و اتو میزنم. به این شکل دوخت کلامون تموم میشه. ممنون که تا انتهای این آموزش من رو همراهی کردین. امیدوارم که آموزش رو دوست داشته باشید. حتما نظرات خودتون رو توی بخش کامنت برام بنویسید.